خب یک کمپرسور اسکرو بیتزر 140 تونی دادیم. اینو ما 5 سال پیش پیچیش کردیم و بعد 5 سال یه موتور دیگه سوخته که اومدیم بازدیدش بکنیم. بریم سراغ تابلو. فشار ساکشن اولین نکته 83 پی اس آی هستش. پس فشار ساکشن 73 پی اس آی، دیسچارج زیر 250. اینو به خاطر داشته باشیم. دمای ساکشن 9.3. خب میدونیم که دمای معادل با اون فشاری که ما گرفتیم هولوش 9.3. دمای اینجا هم که 9.3. پس سوپر هیت الان 0 هست. چیلر هم فلودت نیست. اولی مشکل اکسپنشن های این تابلو الکترونیک هستن، مارک دانفوس. همونطوری که میبینین اون اکسپنشن ها که الکترونیک هستن یه ایرادی دارن. داخل تابلو برق درایو اکسپنشن کنترلی انجام نمیده بر روی اکسپنشن یک سره هست و 100% بازه توی همه حالت ها. خب اولین نکته ما برگشت مایع رو توی این چیلر داریم. دومی یه نکته جالب تر، کمپرسور تک ضرب راه اندازی میشه با یک کنتاکتور، یک کمپرسور و 2 ضرب یا پارت فایندینگ نیست. این به عنوان آپشن بیتزر گفته این امکان پذیره، اما شما تصور کنید چه فشاری میادش روی سیم پیچ، چه فشاری رو تحمل میکنه. این نکته بعدی. دومی تایمرهای زیاد رو میبینید اینجا. ببینید ما یه سری کنترلرهای استاندارد داریم، کرل، دانفوس. بهتر هست، خیلی بهتره ما چنین کنترلری رو استفاده بکنیم. چه مزیتی برای ما داره؟ باعث میشه ما بتونیم کمپرسور رو تو محدوده نمودار انولوپ قرار بدیم. پس اولی درایو مشکلمون هست، شده بهتری 2 کنتاکتور باشه به جای این همه تایمر. 1 2 3 4 5 6 7 ردیف تایمر و کنتاکتورها و رله های فرمان و به جای همه اینا میشه یک کنترلر استاندارد که خود شرکت بیتزر هم تایید کرده قرار داد. البته ما اینجا یه دونه لوگو زیمنس هم داریم، خیلی حجم بالایی داره تابلو. البته یه مقدارش مال فنها هستش، این رو ما در نظر نگرفتیم که این قسمت مال فنها هست. رله ها، کنتاکتورهای فرمان و دوباره تایمرها، حجم بالایی از تایمرها رو داره. یه بدی داره، ببینید مشکل ما سر یه نکته به مشکل برمیخوریم توی اینجور مواقع. مثلا ما میخوایم کمپرسور رو کنترل بکنیم، از یه ترموستات استفاده میکنیم. ترموستات یه محدوده رنجی داره، مثلا ترموستات 4 مرحله‌ای ما ست پوینتمون رو میذاریم روی 10 درجه تا محدوده 12 نیم درجه شیربرقی ها رو میاره تو مدار. پس 10 تا 10.5 درجه میشه شیربرقی 25%. یه بدی داره این که کمپرسور میتونه بیادش تو محدوده 25% طولانی مدت کار کنه، آسیب بخوره. کمپرسوری هم که باز کردن فرستادن تو کارگاه ما، آسیب های مکانیکی خورده بودش. خب بیاین سر کمپرسور. این کمپرسور هم زمانی که خاموش شد ما یه چیز جالب تو این دیدیم، این که زمان رد کردن از دیسچارج، شیر یک طرفه دیسچارج به ثبت ساکشن که صدای معکوس کمپرسور هست بالای 10 ثانیه بود. پس
شیر یک طرف دیسچارج هم خراب هست. هیتر یکی از کمپرسورها هم چک کردیم مشکل داره و سوپر هیتمون هم که در نظر گرفتیم دیدیم که 0 درجه است. نکته بعدی روغن کمپرسورها، ببینید سیاه شده. روغن کمپرسورها بوی سیر ترشی میده. تجزیه داریم، خوردگی مکانیکی داریم. صدای کمپرسور خوب هست، از این نمیشه غافل شد، اما نیاز به تعویض روغن هم دارن. پس کنترلر باید عوض شه، اکسپنشن والوهای الکترونیک باید درست کنترل بشن، سوپر هیتمون باید مناسب بشه. 2 کنتاکتور استفاده بکنیم بهتر هست برای قدرتمون. بعد مواردیه که سرانگشتی الان توی چند دقیقه داریم کمپرسور رو مشاهده میکنیم داریم میبینیم. اگه بخوایم نکات بیشتری رو ببینیم باید بالا سر کمپرسور باشید، دمای قسمت مختلف رو چک کنید، صابکوله چک کنید، خرابی شیر برقی برای مثال چک کنید آیا شیر برقیتون مشکل داره یا نه، همه جا فیلترها گرفتگی دارن یا نه، فنها همگی تو مدار هستن یا نه، سالم هست یا نه، آلودگی خط رو ببینید که آیا آلوده هست یا نه. مثلا این لوله ساپورت نداره، لرزش دارید داخل این لوله. پس باید همه چی چک بشه. چیلر اوکی هست که کمپرسوری که سیپیچی کردیم الان داره 5 سال کار کنه، اما روغنش نشون میده که خوردگی مکانیکی هم داره. باید بررسی بشه، حداقل تعویض روغن، تعویض فیلتر روغن که داخل کمپرسور هست انجام بشه. این کار واجب هست که انجام بشه.